پهلوانی موفق توجیک تیمور رحیموف بعد از اشتراک در مسابقه بین المللی استادان جودو یروشالیم ماسترز 2022 با نشان نقره به وطن برگشت. در فرودگاه بین المللی شهر دوشنبه این پهلوان صاحب نام توجیک را رهبریت ورزش کشور، نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه، مسئولین فدراسیون جودوی کشور و همزمان مخلصان و نزدیکان و پیوندان با گل و گلدسته ها استقبال گرفتند. یادآور می‌شویم که تیمور رحیموف اولین ورزشگر در تاریخ استقلالیت تاجیکستان گردید که در مسابقه ماسترز های جودوی جهانی با گرفتن مدال نقره دست می‌یابد. با این دستاورد ارزشمند خود تیمور رحیموف 25 ساله در رده‌بندی جهانی جودو در وزن بیش از 100 کیلوگرم در جای اول موقعش را استوارتر نمود و همکنون از جانب فدراسیون بین المللی جودوی جهانی همچون ورزشگر رقم یکی سیاره حتما که قدردانی کرده می شود. سال 2022 یکی از سالهای تاریخی گویم با برای من برگزار گردید، زیرا من در چندین مسابقه ها اشتراک کردم. در گراند سلام ها یک مدال طلا، 3 مدال برنجی و در قهرمانی آسیا مدال نقره به دست آوردم و در چمپیونات جهان مقام پنجم و در بین کلوب ها لیگ چمپیون بین دسته ها جای دوم شدیم و در جنبست در آخر سال در دولت اسرائیل مسابقه ماسترز که توپ 36 بهترین های ستاره های جودوی جهان می روند اشتراک میکنم با دعوتنامه و ریتینگ جهانی که من رقم 1 بود و رفتم در آنجا اشتراک کردم و خوشبختانه بر 3 حریف خود دست بالا شدم. در مسابقه جنبستی سالانه من توانستم که مدال نقره جای دوم شوم و در همان ریتینگ جهانی که رقم 1 بودم همون رو جای خود رو بقوتر کردم و از طرف فدراسیون جودوی جهانی IJF مرا قدردانی میکنند. تیمور رحیموف در رقابت‌های وزن جمعی 100 کیلوگرم در مسابقه ماسترزهای استادان جودوی جهانی در دور اول آزاد بود و رقابتش را در دور دوم بر مقابل ریچارد سیپاچی آغاز نموده او را شکست داد. در دور دوم بر اوشانگا کاکوری 30 ساله از آذربایجان دست بالا گردید. پهلوان تاجیک در دور نیمه نهایی алишер юсупови 24 ساله ازبکستان را مغلوب کرده به فینال راه یافت. در فینال از تاتسورو سایتوی 20 ساله ژاپنی مغلوب شد و همین طور به گرفتن مقام دوم دست یافت. یادآور میشیم که در مسابقه استادان جودوی جهانی به جز از تیمور همزمان 2 ورزشگر دیگر تاجیک امومعلی نورعلی و کامرانشاه استوپریان نیز اشتراک داشتند. امومعلی نورعلی در دور اول مغلوب شد و کامرانشاه استوپریان باشد در رقابت‌ها مقام 7م را از آن خود کرد. تشکر خود را به محترم رئیس شهر رستم امومعلی می‌رسانم. ما با دستگیری و تشبث و غمخواری آنها ما با این مسابقه سفربر شدیم و چخیلی که پیش از این مسابقه بعد مسابقه گراند سلام باکو ما رو قدردانی کردم و من یک موتیواسیون خوب شد و من در امروز در ریتینگ جهانی در سیاره رقم 1 می باشم. تیمور رحیموف در سال 2023 همکنون تمام قوا و نیروی خود را برای به دست آوردن راحت بازی‌های المپی و اشتراک در این چاره‌بینی با شکوه ورزشی جهانی روانه می‌نماید. خود او ابراز می‌دارد که با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه و رهبریت فدراسیون جودوی کشور تلاش می‌کند تا در آینده با گرفتن نشان طلای چمپیونات جهان و بازی‌های المپی دست بیابد.